گلهای صحرایی، برنامه شماره 61. در این برنامه ارمنی با ترانه فارسی و لهجه ارمنی میشنوید. تا در گوشم قصه تو، در چشمم چهره تو، در سینه من آتش تو پنهان شد خوب من. در لبهایم سوز بیان، در قلبم شور نهان، در دیده من اشک روان جوشان شد خوب من. تو در چشمم چهره تو، در سینه من آتش تو پنهان شد. در لبهایم سوز بیان، در قلبم شور نهان، در دیده من اشک روان جوشان شد. تو در چشمم چهره تو، در سینه من آتش تو پنهان شد.
آمد گلزار جهان در نظرم توفان شد توفان شد توفان شد. تا در گوشم قصه تو، در چشمم چهره تو، در سینه من آتش تو پنهان شد خوب من. در لبهایم سوز بیان، در قلبم شور نهان، در دیده من اشک روان جوشان شد خوب من. با این مستی کجا بروم، از کویت کرا بروم خوب من، که بی وفا نباشم خوب من.
جمعه سرتمko askerni srtumko askerni matumim labim la desgarune kırkirsa kesashnu ay ginar teheto oginim labim la ahuretar yadu zartelep yesefun ahim labim la askernim sırtımko askernim matumim Rabbim Allah آنچه شنیدید برنامه شماره 61 گلهای صحرایی بود که به اهتمام آقای جواد معروفی با شرکت خانم الهه و آقایان انوشیروان روحانی، ویژن و فرید فرجاد تنظیم گردیده. آهنگ از آبدیس خاچاتوریان، ترانه فارسی از آقای معینی کرمانشاهی، گوینده آذر پژوهش.